خب دوستان عزیز به قسمت دوم از آموزش این کیف رسیدیم. بهتون گفتم دوتا از این رو ببافیم چون میخوایم آموزش کیف رو با هم ببینیم. دوستان عزیز من دوتا رو بافتم. خب اینا رو بذاریم کنار. دوتا رو بافتم و الان این دوتا رو میخوایم به هم وصل بکنیم. به این شکل این دوتا رو میخوایم به هم وصل بکنیم. خب دو طرف رو میخوایم به هم وصل بکنیم، به این شکل قرار بگیریم. این دوتا روی هم قرار بگیره. از اینجا و از اینجا به هم وصل میکنیم. کفه کیف هم بهتون آموزش میدم. خب الان شما میای این دو طرف رو باید از اینجا به هم وصل بکنید. خب به این شکل نختون رو باید از این مروارید عبور بدید. حالا من نخم رو از اینجا عبور دارم بیارم اینجا. خب دوستان عزیز شما نخت رو از این مروارید عبور میدید. من یکم دوربین رو ببرم بالا. خب دوستان عزیز نختون رو از این مروارید گندمی عبور میدید، در راسته هم قرار میدین. اینم بهتون گفتم من 9 ردیف رو بافتم. نخم رو از این مروارید عبور میدم به این نخی که به سمت بالا هستش. یه دونه مروارید سایز 8 و از اینجا عبور میدم. به این شکل عبور میدم. خب و با یه دونه مروارید کریستال به هم وصلش میکنم. هر دو طرف رو به همین شکل به هم وصل میکنیم که الان با هم میبینیم. خب تا انتهای کار دوستان عزیز شما تا انتهای کار دو طرف نخت رو از دو تا مروارید عبور میدی. حالا چه کریستال باشه و چه گندمی فرقی نداره و تا انتهای کار شما اشتراکت با مروارید کریستال هستش. دیگه ما اینجا اشتراک مروارید گندمی نخواهیم داشت. این رو بهتون بگم. فقط با کریستال داریم اشتراک. پس تا انتها تا اینجا رو پیش برید. اشتراکمون رو انجام بدیم. به این شکل اشتراک رو میگیریم. خب به این شکل تا انتها این رو انجام میدیم. دوستان عزیزم ببینید به انتهای کار رسیدم و بهتون گفتم تا انتهای کار شما اشتراکت با کریستال خواهد بود. به این شکل و اینم آخرین خونه. اون طرفم دقیقا همینطوری که این دو طرف رو به هم وصل کردم اونم همینطوری که الان بهتون میگم. فقط دقت کنید که کامل متوجه بشید. به این شکل این از اینجا به این شکل اینجا رو به هم وصل کردیم. الان باید این دو طرف رو هم به هم وصل بکنیم. خیلی راحت دوستان عزیز. الان ببینید اینجا نخ من باز اینجا قرار داره. خب باز همون روال رو ببینید، همون روال رو تکرار میکنیم دوستان عزیز. ببینید به این شکل نخ من از اینجا رد شده و همونطوری که قسمت قبلش رو چجوری به هم وصل کردیم اینم همینجوری وصل میکنیم. نخم هم تموم شد نخ اضافه میکنم، یعنی هیچ چیز عجیب غریبی نیست. الان بهتونم میگم به این شکل. باز اینجا هم همونه، اشتراکتون با کریستاله و تمام. قسمت مهمه این کار ما کفی کار هستش که کفی کارم الان براتون میگم. به این شکل اینجا نخ من تموم میشه. از اشتراک حلقه استفاده میکنم. نخام رو از مرواریدا عبور میدم، مخفی میکنم و نخ جدید اضافه میکنم. دقیقا از کجا نخ من تموم شد از همونجا نخ رو اضافه میکنم. خب دوستان عزیز نخ رو از همین جایی که تموم کردیم از همینجا هم اضافه میکنیم و همین روالی که دو طرف رو از دو طرف مرواریدا عبور میدیم و تمام. به این شکل هر دو طرف نخ رو میگیرید به این شکل فیکس میکنید. خب الان با کریستال به هم وصل میکنم. این از این. خب تا انتها به همین روش پیش میریم. خب دوستان عزیز فکر نمی‌کنم واقعا اینجا دیگه چیز توضیح دادنی بوده باشه چون کاملا واضح هستش. میخوام بعضی از عزیزان میان میگی خودت انجام بده. وقتی من بهتون میگم دارم 2 تاشو میبافم 3 تاشو میبافم، میگم نخم رو من میگم دو طرف نخم رو از دو طرف مروارید عبور میدم، با یه دونه مروارید اشتراک میگیرم
و تا انتها همین کار رو تکرار میکنم. واقعا تکرار این پروسه یه چیز فوق العاده آسونیه. واقعا دیگه نمیخواد من تا انتهای کار رو بیام براتون ببافم. واضحه دیگه. گفتم دو طرف نخت رو از دو تا مروارید کناری، حالا چه گندمی باشه چه کریستال، رد میکنی و تا انتها با یه دونه کریستال اشتراک میگیری. دیگه هیچ نکته‌ای نداره اینجا واقعا. پس لطفاً این رو نگید که فلانی گفت، دیگه خودتون انجام بدید. من بهتون میگم اول چیکار بکنید. خودم دو تاشو انجام میدم، ما بقیه کار تکراری میگم اینجوری انجام بدین تا انتها. این رو بهتون گفتم. خب دوستان عزیز، دو طرف رو به هم وصل کردم. به این شکل قرار میگیره، به این شکل. خب الان میخوایم کف کیف رو درست بکنیم دوستان عزیز. کف کیف رو و اینم بهتون بگم دوستان عزیز، اگر شما خواستید کیفتون بزرگتر باشه، اندازه رو بزرگتر بگیرید. دو طرفی رو که بافتم، این دیگه واقعا اندازه دست خودتونه دیگه. اگر خواستین میتونید بزرگترش بکنید. حالا من تا این اندازه رو بهتون گفتم. الان میخوام کف کارم رو مستطیلی ببافم دوستان عزیز. میام این قسمت رو ببینید اینجوری میگیرم. خب از اون طرفم جدا میکنم، بهتون میگم 1 2 3 4 اینجا وسط کار از یه قسمتش رو میگیرم. حالا من از هر کجا شروع بکنم میشه وسط روبروش هم دقیقاً اونطوری میشه. میام 4 تا کریستال رو در نظر میگیرم. خب دوستان عزیز ببینید اینجا 1 2 3 4 تا رو جدا میکنم و از اینجا شروع به بافت کف میکنم. نخم رو بیارم. خب ببینید نختون رو شما، من 4 تا رو جدا کردم. نخم رو میام از این مروارید، خب و از این مروارید عبور میدم. کف کار من خونه های 4 تایی خواهد بود. به این شکل جدا کردم. میام به این طرف نخم 2 تا کریستال وارد میکنم و اشتراک میگیرم به این شکل. به این شکل. خب اینطوری میخوام کف کار رو ببافم. جدا کردم. این طرفم دقیقاً ببینید روبروش رو تعیین میکنم. مرواریدام رو ببینید به این شکل. مرواریدا روبروش رو تعیین میکنم. ببینید من یکم ببرم بالا. این طرفم همونطوری درست میکنم. یادتون باشه که باید دقیقاً مرواریدا روبروی هم قرار بگیرن. ببینید به این شکل، به این شکل روبروی هم قرار بگیرن. دقیقاً روبروی هم. و در انتها 1 2 3 4 رو جدا میکنیم و به این شکل همه رو روبروی هم قرار میدیم. حالا باید کاملا هم تراز هم باشن دوستان عزیز. به این شکل میخوایم یک کیف مربعی درست بکنیم. به این شکل درستش میکنید. بهتون گفتم اگر خواستین میتونید اندازه ها رو بزرگتر بگین که کیف شما بزرگتر باشه. به این شکل. خب دوستان عزیز، خونه دوم رو میبافم. نخ پایینیم رو از مروارید کناریش عبور میدیم. دوستان عزیز کفی کار مثل کفی کیف‌های دهان فلزی بافته میشه که جدا میکردیم و میبافتیم. به نخ بالاییم 2 تا مروارید وصل میکنم و اشتراک میگیرم. دوستان عزیز فقط مراقب باشین اون طرف رو که انتخاب کردین، الان بهتون میگم که چجوری که خدای نکرده به مشکل بر نخورین. تعداد خونه های روبرویتون باید هر دو طرف مثل هم باشه که کیفتون مرتب و همتراز در بیاد. این رو در نظر داشته باشین. لطفاً تا انتهای کار همراه من باشید. ممنون هستم که وارد کانال من شدید. کانال رو لطفاً سابسکرایب کنید. برام کامنت بذارید. انشالله آموزش بیشتری برای شما نشون داده بشه. خب دوستان عزیز ببینید اینجا خونه چهارم هستش. میام نخم رو از این 2 تا مروارید عبور میدم و با یه دونه مروارید ردیف اولم رو میبندم به این شکل. اینجا بهتون بگم نکاتش رو میخوام بهتون بگم. اینجا دوستان عزیز توی این اندازه و این ابعادی که من درست کردم به این شکل جدا میکنید. خب ببینید الان شما باید بیای روبروش رو جدا کنی. 1 2 2 3 ببینید 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ردیف 15 ردیف و 16 ردیف. ببینید اینجا خودش شکل گرفته. شما باید 16 ردیف این شکلی ببافین و در آخر هم که بافت خودتون هستش. پس این اندازه به این شکل از 16 ردیف خودتون رو میبافین. خیلی راحت 16 ردیف خودتون. 16 ردیف برای این اندازه‌ای که میگم 16 ردیف. الان من این اندازه‌ای که بافتم باید 16 تا ردیف این شکلی ببافم. نخ پایینیم رو از مروارید دیگه بافت ردیفا هستش، بافت کفی کیف هستش. دوستان عزیز توی تمامی کیف‌های دهان فلزی من این روش رو توضیح دادم و خیلی راحت. خب برمیگردم دوباره همین کار رو تکرار میکنم. به نخ بالاییم 2 تا مروارید وصل میکنم و اشتراک میگیرم. نخ پایینیم رو از مروارید کناریش عبور میدم. خب نخ پایینیم رو از مروارید کناریش عبور میدم
به این شکل. خب بعد به نخ بالایم 2 تا مروارید بس میکنم و اشتراک میگم. این شروع ردیف برای کلی ردیفایی که تا اینجا میریم و ادامهش هم همینه که گفتم. انتهاش هم که بهتون گفتم، یه بار دیگه هم بهتون میگم و به این شکل کفی کار رو تمام میکنید. به این شکل. الانم انتهای ردیف رو بهتون میگم دیگه. تا انتها همین روالی که من اومدم و شما تا انتها این روال رو تکرار میکنی و کف کیفت رو درست میکنی و توی این اندازه شما باید 16 تا ردیف رو ببافین و به این شکل کارتون رو تمام بکنید. ببینید الان انتهای ردیف هستش، خیلی راحت انتهای ردیف هستش. میام اینجا نخم رو از این 2 تا مروارید عبور میدم و به نخ بالایم یه دونه مروارید وصل میکنم و اشتراک میگیرم به این شکل. به این شکل انتهای کارم بهتون گفتم، شروع همین ردیف شروع کلی ردیف ها هستش. ببینید دوستان عزیز به این شکل شروع ردیف هم به همین شکله. شما این نخ رو از این مروارید، نخ پایین رو از این مروارید عبور میدی، به نخ بالای 2 تا به همین نخ 2 تا مروارید وصل میکنی و اشتراک میگیری و میای. انتها رو بهتون گفتم، ابتدا رو گفتم. الانم دیگه برید کف رو ببافیم، بریم دسته کیفم ببافیم و تمام. یک کیف فوق العاده خوشگل و زیبا. خب بریم ادامه کار رو با هم ببافیم. خب دوستان عزیز ببینید کفی کار رو من بافتم، به این شکل شده. اینا رو الان درست میکنیم. خب کفی کار به این شکل شده، ردیف آخرش هستم و میخوام نخم رو از این 2 تا مروارید عبور میدم و کف کار رو درست بکنم. کف کار من تموم شد همونطور که بهتون گفتم. اون توضیحاتی رو که دادم اگر تکرار کرده باشین و ادامه داده باشین کف کارتون تموم شده. الانم نخم رو دو طرف نخم رو از 2 طرف مروارید عبور میدم و اشتراکاتم رو انجام میدم. دوستان عزیز به این شکل بافت رو محکم میکنم و به این شکل 2 طرف نخم رو از 2 طرف مروارید عبور میدم به این شکل. دسته کیفم دوستان عزیز، دسته کیف رو من آموزش دادم. لینک آموزش دسته کیف رو همینجا براتون میذارم کپشن این ویدیو، حتما اونجا نگاه کنید چون این تکراری هستش و نمیخوام وقت ویدیو گرفته بشه. به این شکل الان نخامون رو دیگه از اینجا رد میکنیم و دیگه مخفی کنید نختون رو تمام. به این شکل کف کار رو میبافیم به این شکل. خب و الان اینجا برای کناره های کیف ببینید الان کناره های کیف ما به این شکل شده و من میخوام مثل کیف های مرواریدی دیگه این حالت رو براش ایجاد بکنم. خب یه حالت مثلا یکم این قسمتاش رو این شکلی یکم جمع بکنم به این شکل. شما به این حالت هم میتونید استفاده بکنید. کیف رو دستش رو میتونید اینجا وصل کنید و به این حالت استفاده بکنید یا نه خیلی راحت میتونید کیفتون رو شکل بدید. به همین راحتی میتونید اینجا یه چین ایجاد کنید و این حالتی باشه کیفتون. شما در هر 2 حالت میتونید این رو ایجاد بکنید. خب بسته به سلیقه خودتون داره. حالا من یا این حالت رو انتخاب میکنم. اگرم دوست داشتین میتونید اینجا زیپ بذارین، آستر بذارین. دوستان عزیز من یه نکته رو بهتون بگم. من واقعا برای اینکه خیلی از کیفا آستر گذاری نمیکنم، چرخ خیاطی ندارم و با دست واقعا نمیتونم ببافمش. به خاطر همین آستر نمیذارم. اگه خودتون میدونید آستر دوزی بکنید دیگه. ببینید اندازهای کیف رو بگیرید و آستر دوزی رو انجام بدید. پس اینو بهتون بگم این کیف شما به 2 حالت میتونید درستش بکنید. یکی اون که کناراش رو چین بدین، یکی هم اینطوری باشه. ببینید و خیلی راحت یه دونه گوشی داخل این کیف جا میشه. ببینید خیلی راحت داخلش جا میشه. دستش هم این قسمتش رو آموزش میدم. حالا قسمت چینش هم بهتون نشون میدم و به این شکل این کیف زیبا درست شد. خیلی هم زیبا و قشنگ هستش.